لغ داره، این قانون داره. او این میخواد از پشت بگیره. ببین. آها نه از پشت بگیری قبول نیست. میشه از پشت. تو مسخره. صرف کن. تو گاگولی من چیکار کنم؟ باش. بزن بره. آها. حالا ببین. درسته؟ آره. حالا ببین. این از این درسته؟ خب حالا اینو با من بده. خب بگیر. الان از پشت میخواد بگیری چجوری میخواد بگیری؟ آره بگیر. پشت. نه از چجوری بود؟ از پشت نه. آها. نه از پشت نه. یه لحظه اجازه بده. هیچ. حسن هیچی نگه دار. حسن هیچ. یخی بگیر. حسن هیچ. این چی کردی؟ این گیم کرد. برو تو خونه بشو. برو تو خونه.